خاص مشکوک و خطرناکی و تو کبیر ما گزارش شد. از جمله حرکت هواپیماهای غول‌پیکر داریم بررسی میکنیم. خبر تقریبا موثق. دهان اطراف اصفهان آمادگی داشته باشید، لوشیکاهاتون آماده باشه، دلولها آماده باشه، انشالله سنگرپایه توی مناطق سر مستقر بشن. درمون زدن الحمدلله آسیب جانی نداشت. دار علی نقیان مواظبت بکنید، جاده ای را نیان تصرف بکنن بخوان از مردم اسیر بگیرن. این جاده را کنترل کنید، اگر جاده دیگه ای هست مردم رو بندازید تو اون جاده که وقت از مردم آسیب ندارد. مثلا از بالا دارن هدایتشون میکنن، مختلفی تا جنگند هم دارن اسکورتش میکنن. بچه اگه آمادگی داشته باشن شاینا 2 تان، یک شما اینجا زمین گیر کردید، دومیش هم ای پیدا کرده تو مسیر شماست و یزد هم میتونه آماده باشه اگه بتونه دونان زمین گیرش بکنه. ممنونم. الان دیگه خوب میشه از اینا کشتا. اینا اگه آقای فدا و اینا رو به خط بکنید از اینا الان خوب میشه کشت انشالله. ببین مهم اینه اگر یکی 2 تا بخوره توی اون 130 اینا دیگه میفهمن کارش تموم. دقت کنید که اگه به سمت بچه‌ها تیراندازی کردن ما اصلا اسیر اینا ازشون نمیخوایم. ما خاطره توسط 2 رو زنده کنید براش. الان اوامر شما رو ابلاغ میکنم بشه. اگه بتونیم سالم درش بیاریم خوبه، نشد یه خونم از دماغ بچه‌هامون نباید بیاد، بزنن لطا پارشون کنن. الان مصدق ببین اگر بینادویی چیزی دارید حتی مواد منفجرم نداره، به بچه‌هات بگو با بینادو بزنن توی کابین، توی شیشه کابین خسارت ببینید نمیتونه بلند شد حتی اگه انتحاری. بهش گفتیم بزن، گفتیم آرپیشی داری بزن، دوشگاه که میزن. بچه های من تکا میدید گل میرین سمت هواپیمایی که من اینجاست دقیقا بشه.